تنها در چند ماه گذشته رخدادهایی رقم خورده که هر کدوم میتونست مسیر یک ملت رو تغییر بده. از خیزش میلیونی ایرانی‌ها و کشتار ده‌ها هزار هم‌میهن در دی‌ماه تا جنگی که معادلات منطقه و توازن قدرت در ایران رو دگرگون کرده. در نتیجه برای نخستین بار بسیاری از ایرانی‌ها احساس کردند که پایان جمهوری اسلامی دیگه صرفاً یک آرزو نیست، بلکه به یک امکان واقعی تبدیل شده. اما امضای یادداشت تفاهم بین آمریکا و جمهوری اسلامی بار دیگه پرسش‌های مهمی رو پیش روی ملت ایران قرار داده. آیا حکومت فرصتی تازه برای بقا پیدا کرده؟ آیا مسیر آزادی ایران تغییر کرده؟ و در این بین نقش مردم ایران چیه؟ به همین دلیل به ابتکار دفتر ارتباطات و رسانه شاهزاده رضا پهلوی فرصتی فراهم شده تا مهمترین پرسش‌ها و دغدغه‌های ایرانی‌ها مستقیماً با رهبر انقلاب ملی ایران مطرح بشه. با شاهزاده رضا پهلوی درباره آینده مبارزه ملت ایران، سرنوشت جمهوری اسلامی، تحولات پیش رو و نقش مردم در ساختن آینده آزاد گفتگو میکنم. با ما همراه باشید. شاهزاده رضا پهلوی، سپاسگزارم که یک فرصتی رو برای گفتگوی متفاوت فراهم کردید. ما روزها و هفته‌های سرنوشت ساز و پر التهابی رو پشت سر میذاریم که خب همینم پرسش‌های زیادی رو برای مردم ایران به وجود آورده. بنابراین به ابتکار دفتر ارتباطات و رسانه‌ای شما ما این گفتگو رو خارج از اون فضای معمول یک مصاحبه خبری و بر اساس پرسش‌ها و دغدغه‌های هم‌میهنانمون پیش می‌بریم. همینطوره. خوشحالم که این فرصت رو داریم. در همین ابتدا اولین پرسش مربوط میشه به تفاهم‌نامه بین آمریکا و جمهوری اسلامی. و خب این خیلی از ایرانی‌ها هم نگران کرده که نکنه حکومت دوباره نجات پیدا کنه. شما پاسختون به همچین نگرانی چیه؟ اولین نکته‌ای که بایستی روش توجه بکنیم همگان این هستش که همونطوری که در این بحران از زمان دیده ایم فقط میگه تفاهم نامه است که تو خود همین واژه تفاهم کلی عدم تفاهم وجود عدم داره. تفاهم هم هست به نوعی. و اینطور بگم برای هم‌میهنان چون مهم اینجاست که حرکت آزادی ایران تعطیل بردار نیست. همیشه هم گفتیم که چه دنیا با ما باشه چه نباشه ما کار خودمون رو باستی تا سرحد پیروزی نهایی ادامه بدیم. و در این راستا دلیلی که جمهوری اسلامی همیشه سعی کرده از طریق تبلیغات، از طریق ایجاد یک نوع یأس یا ناامیدی در ذهن هم‌میهنانمون همیشه مانور بده، قطعاً تلاش خودش رو خواهد کرد و سعی خواهد کرد این موضوع رو طوری تعبیر بده که انگار اونها پیروز شدن و همین دنیای غرب و در رأسش امریکا شکست خورده و عقب نشینی کرده. اما دقت بکنیم که عقب نشینی اصلی رو کی کرده؟ خود رژیم کرده دیگه. رژیمی که اولا از همه بیشتر از خود مردم ایران وحشت داره. رژیمی که اگه از مردم خودش ترس نداشت 40,000 نفر رو نمیکش، اینترنت رو قطع نمیکرد و به این وضعی که میبینیم این حرکت رو ادامه نمیداد که همچنان افراد زندانی میشن، اعدام میشن و چه و چه و چه. این علامت قدرت نیست، علامت ضعفه. رژیمی که عوامل رو از خارج وارد میکنه برای سرکوب مردم، علامتی است که حتی به نیروهای سرکوب خودش دیگه اتکایی نداره. نظامی که الان داره در داخل خودشون میبینیم که درگیری های ایدئولوژیک بین واحدهای مختلفش مشخصه. من سنم این به این اندازه قد میده که دوران شوروی رو به خاطر داشته باشم و پایان اون حکومت توتالیتر شوروی که در همون سیستم دیدیم که در میان احاد خود حکومتیشون
همین تنش‌ها رونمایی شده بود. همین موضوع رو اکنون در قالب نظام می‌بینیم. تمام اینا رو واسه این میگم که همیهنانمون به خودشون کوچکترین ناامیدی راه ندن. اون چیزی که مردم ایران خصوصاً بیشتر در معرضش قرار میگیرن الان خب تبلیغات خود جمهوری اسلامی هستش که این تفاهم نامه رو به عنوان پیروزی محور مقاومت بخواد نشون بده و از اون طرف هم شکست فشارهای بین‌المللی برای براندازی. شما چرا فکر میکنین که این روایت با واقعیت فاصله داره؟ اگر بخوایم بیشتر از منظر رئیس جمهور آمریکا این قضیه رو نگاه بکنیم که برای کسی پوشیده نیست که یکی از بحث‌ها این بود که قیمت نفت بالا نره، مسئله انتخابات میان دوره‌ای امریکا مطرح هست، یه مقدار شاید خرید زمان لازم باشه که البته طرفین شاید دنبال یه مقدار خرید زمان بودن. البته تاکتیک اصلی جمهوری اسلامی همیشه خرید وقت بوده. از دید اونها امیدوارن که فرض کنید دولت اسرائیل یا دولت امریکا دیگه سر و کار نباشن، چون در اون دراز مدته که شاید باز دوباره بتونن یه جوری بقای خودشون رو حفظ بکنن. این رو بارها دیدیم، در دوران بایدن این رو مشاهده کردیم و در دوران اوباما هم همینطور. به هر حال آنچه که مسلمه ما از حالا نبایستی نتیجه‌گیری خاصی بکنیم در ارتباط به این شرایط آتش بس در قالب این گفتگوها. خیلی چیزها هنوز مونده که انتهاش رو ببینیم. بدترین فرض ممکن رو میخوام بکنم. فرض بکنیم که دنیا دیگه این کمپین فشار بر رژیم رو بر اساس اینکه ما به اون نتایجی که میخواستیم رسیدیم و تمام خواسته هایی که در اون مذاکرات مطرح شده انجام شد و جمهوری اسلامی به کلی در واقع فشار از روش برداشته شده، پول در اختیارش قرار میگیره و اینا. این اولین باری نیست که این صحنه رو مشاهده میکنیم. اما مهم اینجاست، دو تا نکته رو میخوام اشاره بکنم. هیچ وقت امکانات مالی که برای این حکومت فراهم شده به سفره مردم که نرسیده. خرج همین نیروهای نیابتی شده و حفظ این سیستم. مردم همچنان پشت در بیمارستان‌ها گرفتارن، یخچال‌هاشون خالیه، تابستون برق میره، آب نخواهد بود و هیچ کدوم از اینا رو قطعاً مطمئن باشیم که نظام بهش نخواهد رسید. ارزش پول ایران همچنان رو به زوال هستش. میخوام بگم هم شرایط اقتصادی و از طرف دیگه مسئله مشروعیته. یه زمانی باز حالا بگیم یه خامنه‌ای بالا سر بود که این هرم اصلی رو حفظ میکرد که دیگه نیست. همون چیزی که میگفتن عمود خیمه واقعا براشون کار میکرده، برای رژیم‌های تمامیت خواه کار میکنه. جانشینش که اصلا مفقوده، معلوم نیست کجاست. بله. خب با این همچین شرایطی مسلما نظام نمیتونه ادعا رو بکنه که ما در جهت تثبیت یا دوباره ثابت شدن هستیم. غیر ممکنی. حالا تبلیغات شده البته خواهند کرد. اینجاست که باستی هوشیار باشیم و گول این تبلیغات رو نخوریم. از همه مهمتر این نیست که چقدر نظام تضعیف شده، که شده، ولی ببینید چقدر مردم قوی شدن. وقتی قوی میگم بله سرکوب شدیم، بله کلی هم کشته دادیم، ولی در این نهضت‌های اخیر و هر باری که رژیم با مردم روبرو شده مردم وا ندادن. جوونا تو خیابون همچنان دارن کار خودشون رو انجام میدن. درسته که از نظر تاکتیکی بایستی نسبت به شرایط عینی خب یه سری تغییراتی در نحوه سازماندهی و شبکه سازی بدیم. خیلی از کارهای زیرزمینی همچنان ادامه داره. تیم خودم با همراه با بسیاری از فعالین میدانی و مدنی در داخل مشغول بررسی تاکتیک‌های نوین هستیم که البته به شکل بارز نمیشه مطرح کرد به دلایل پرواضحش، و همطور نقش ایرانیان برون مرز که دیدیم که فراتر از این که هفته‌ها پشت سر هم در پشتیبانی همیهنانشون و برای رساتر کردن صداشون به جهان مشغول بودن، ولی بیش از این حتی میتونن تاثیرگذار باشن در ارتباط با دنیایی که بایستی این وسط درک بکنه که به نفع خودشون هست، نه فقط به خاطر آزادی ما، که این حکومت دیگه سر و کار نباشه. به خصوص حکومتی که در این چند هفته اخیر در واکنشش به این حملات و حملات خودش متقابلا به کشورهای منطقه
شرایطی رو فراهم کرده که از دید من راه برگشت دیگه نداره. یعنی وضعیتی رو ایجاد کرده که همه متوجه هستن که این موجود زخم خورده که حالت انتقامی بهش دست داده فراموش نخواهد کرد و اتفاقا اگر قراره که از یه سری امکانات جدید بهره مند بشه در جهت مردم استفاده نخواهد کرد که برمیگرده به همون تقویت نیروهای نیابتیش، برمیگرده به اینکه تأسیسات موشکی و غیر رو دوباره به کار بگیرن. خلاصه هیچ وقت این حکومت به فکر آسایش مردم و یا اون ثبات منطقه‌ای که همه دنبالش هستن از دید خارجی دارم میگم نخواهد بود. برای همین میگم نگران این اوضاع فعلی نباشیم که مذاکره هست و کار تموم و رژیم سر جاش خواهد موند و ما بی خودی از بین رفتیم و از این جور حرفا. برعکس بس بدونیم که اتفاقا نظام چون همینطور روز در روز راه حل‌هاش براش کمتر میشه به بن‌بست‌های بیشتری خواهد خورد، آخر سر خودش میمونه و خودش اکثریت با مردم نمیمونه. شاهزاده خود شما یه جمله، یعنی این فوق‌العاده بود، همسویی ملی. ما این رو به معنای واقعی کلمه شاید به بیشترین میزان و سطح خودش در این 4 دهه در جریان انقلاب شیر و خورشید تجربهش کردیم. یعنی از طرفی که ما خودمون همسویی ملی رو به دست آوردیم، اون چیزی که شما بین نیروهای رژیم دارین میبینین امروز واگرایی ایدئولوژیک هستش. این بیشتر به ضرر رژیم هستش از یک سو، ولی از طرف دیگر اگر نگاه بکنید در ارتباط با حداقل این دهه اخیر رو میگم و نهضت‌های متعددی که جامعه از خودش بروز داد، من جمله زن زندگی آزادی، تا برسیم به همین آخرین حرکت مردمی که متاسفانه با این سرکوب وحشتناک مواجه شد، اما هر بار متشکلتر، سازمان یافته‌تر، با برنامه تر و با همسویی بیشتر. یعنی متقابلاً با اینکه نظام بیشتر در جهت اضمحلال و درگیری درونی و تضعیف و شکستگی درونی داره پیش میره، من جمله از اون برخورد ایدئولوژیکیش، از اون طرف هدف ملی مردم، همایش ملی مردم، همسوییشون، همصداییشون، سازماندهیشون، هماهنگیشون اتفاقا تقویت شده. ممکنه تنها عامل بازدارنده سرکوب رژیم بوده، ولی هیچ چیز دیگه‌ای رو رژیم در مقابل مردم نداره ارائه بده. نه راه حل داره، نه برنامه داره، نه وضعیتی رو میتونه بگه که ما اگر این جنگ نبود، اگر این تحریم ها نبود، مثلا تا حالا ایران چه میدونم دوبه بعدی خواهد بود. نه خیر، همچین چیزی نیست. اگه این مذاکرات به کاهش یه بخشی از اون فشارهای اقتصادی و افزایش درآمدهای حکومتی منجر بشه، چرا شما همچنان معتقدین که این تغییری در ایران، مردم ایران یا بنبست رژیم ایجاد نمیکنه؟ ببینید این نمایش رو قبلا دیدین. شما در دوران برجام یا در دوران بایدن که کلی پول در اختیار رژیم قرار گرفت، آیا این باعث شد که مردم سرصداشون کمتر در بیاد؟ آیا وضع معیشتیشون بهتر شد؟ اتفاقا نه. 96، 98 جنبش مهسا و تا برسیم به امروز همش گویا این هستش که مسئله مادی فاکتوری نبود برای اینکه جنبش رو تضعیف بکنه. بنابراین این بار نیز بر مبنای این سابقه میگم که گفتم بدترین فرض رو بکنیم. فرض بکنیم که تمام اون امکاناتی که قرار در اختیارش قرار بگیریم، 300 میلیارد و چی و این حرفا، آیا واقعا متفاوت خواهد بود از آنچه که در برجام اتفاق افتاد یا در دوران بایدن؟ من که فکر نمی کنم و دلیلی هم نمیبینم که این بار ناگهان متفاوت بشه و نظام بگه ما دیگه نه به حزب الله پول میدیم، نه به نمیدونم حرکت‌های منطقه‌ایمون موشک تولید میکنیم، پهپاد تولید میکنیم، چه میکنیم؟ جاش بیمارستان میسازیم، جاش میام مدرسه میسازیم، جاش میام خرج وضعیت معیشتی مردم میکنیم. من این رو نمیبینم. این حکومت‌های توتالیتر، باز میگم، در انتهای ممکن بر مبنای همچنان حفظ ایجاد ترس و وحشت در مردم ادامه حیات پیدا میکنن و یک نوع خودشون رو جمع جور کردن. سناریویی که در مقابل خودمون میبینیم این هستش که اون فاکتور ترس که روز به روز کمتر داره میشه در داخل مملکت و این درگیری‌های در خود رژیم، یعنی
لااقل 2 تا از پایه‌های کلیدی حفظ یک نظام توتالیتر با وجود این نظام تقریبا از بین رفته. به خاطر این میگم که علائم به نفع نظام نیست، بیشتر به نفع مردم هست. و یه نکته هم که خودتون اشاره کردین، حالا نبود، یه زمانی مسئله نبود آلترناتیو مطرح بود، نبود جایگزین. این هم یکی از ستونهای حافظ حکومت‌های تمامیت خواه هستش که خب ما این طرف خود شما رو داریم به عنوان رهبر انقلاب ملی و از طرف دیگه حکومتی رو داریم که تکلیف رهبریش دیگه مشخص نیست. اشاره کردید که مفقوده حتی. دقیقاً. ببینید اتحاد مردم همیشه نکته کلیدی بوده و هست و خواهد بود. و این جنبش اخیر نشون داد که در 31 استان مملکت همگی مردم در 4 گوشه ایران بلند شدن و پیوستن به این حرکت ملی. از طرف دیگه از منظر بین‌المللی که به قضیه نگاه بکنیم، همیشه گفتن خب بین ایرانیان اتحاد نیست، یا اپوزیسیون متشکل نیست، یا آلترناتیوی در مقابل رژیم نبینیم، یا اگه رژیم بریم نمیدونیم بعدش چی میشه. تمام این پاسخها رو در حد به وفور داده شده. در آخرین گفتگوهام با مقامات مختلف خارجی که اخیراً تو این چند ماه اخیر همیهنان میدونن سفرهای متعددی که داشتم، اصلا نوع سوالشون تغییر پیدا کرده. دیگه اون سوال همیشگیشون رو نمیپرسند که خب آلترناتیو چیه یا بعد از نظام چه خواهد شد. بیشتر میخوام بدونن که چگونه میشه مردم رو حمایت کرد، چجوری میتونیم کاری بکنیم که اتفاقا اگه قرار مردم بلند بشن بتونن بشن. خب یه بار گفتیم مسئله اینترنت، مسئله چیزهای دیگه است و جزئیاتی که حالا واردش نمیشم، ولی خیلی از راهکارهایی که میگن خب شاید از این طریق ما بتونیم بیشتر کمک باشیم، هم به مردم از یک سو به عنوان کمک مستقیم، هم فشار بیشتر رو خود رژیم آوردن. اتفاقا یه بخش دیگه هم که خیلی بیشتر توی تلویزیون انقلاب ملی دیده میشه، سفرهای متعدد شما به کشورهای مختلف هستش. شما به چه هدفی این سفرها رو دارید انجام میدید؟ یه عده منتقد هم هستن که میگن اصلا چه فایده‌ای داره؟ چه فایده‌ای داره مرتب با مقامات خارجی صحبت کردن؟ ما میبینیم آخرش هم که اینا پشت مثلا جمهوری اسلامی ممکنه در بیان. خب وقتی که هم میهنانمون میگن شما صدای ما در خارج باشید، یعنی چی؟ یعنی بریم وقت خودتون رو تلف بکنید؟ نه، یعنی لازم داریم این رو به عنوان یکی از ابزار مهم کار. جهان بدون آگاهی راجع به شرایط عینی هیچ مملکتی دلیل نداره که افکار عمومیش برگرده و بگه که اوی در افریقای جنوبی فلان جنایت نمیدونم نژادی داره میشه، یا در چین فلان برنامه هست یا جای دیگر. افکار عمومی هستن که نهایتاً تأثیر میذارن رو سیاستگزارانشون یا تصمیم گیرانشون که یه اقدام عملی در ارتباط با یک جنایت بشری مثلا انجام بدن. اتفاقا خوبه که این سوالو پرسیدید. تو همین سفر چند روز گذشتم در انگلیس با بسیاری از این مقامات پارلمان انگلیس، چه در مجلس عوام چه در هاوس آف لوردز، خب گفتگو داشتیم و مقامات اسبقشون، نخست وزیرای اسبق دولت انگلیس، که میگفتن که شما اگر بخواین بیشتر دولت انگلیس، حالا وزارت امور خارجهش که همیشه میخواد تنشی نیفته به کار، چون میگن از نظر دیپلماتیک الو بلس و این حرفا، ولی کلا میگفتن که افکار عمومی باعث خواهد شد که فشار بیارن رو دولت. تمام این تلاش ها برای قشنگی که نیست. اگه من میرم اودسا، اگه من میرم استکهلم، اگه من میرم برلین، اگه من میرم روم یا میرم لندن یا هر جای دیگه که سفر میکنم، به خاطر این هستش که نهایتاً دنیا متوجه بشه که مردم ایران که مدت هاست سعی کردیم بگیم حسابشون از این حکومت جداست، تفاوتی بین اینکه چرا موندن این رژیم به ضرر خودشون هست و به ضرر مردم، تا اینکه بیان از مردم ایران در آزادیشون حمایت بکنن. فکر میکنم یکی از دلایل عمده‌ای که برخورد جهانی، علل خصوص میخوام بگم 2 کشوری که تنها کشورهایی بودن که درگیر شدن با جمهوری اسلامی تو این چند ماه اخیر، اسرائیل و آمریکا، حاصل سفری بود که من به اسرائیل کردم 2 سال پیش، که کاملا مشهود شد که چرا بایستی تفاوتی قائل بشن بین رژیم جمهوری اسلامی و مردم ایران.
مردم ایران دشمن شما نیستن. وقتی که من در اون کنفرانس CPAC در تگزاس گفتم که ترجیح نمیدین به جای شعار مرگ بر امریکا شعار God bless امریکا رو بشنوید، دقیقاً موضوع اینجاست. وقتی که ببینن که به این دلیل هست که میگیم شما باید مقابله بکنید با این نظام، حداقل فشار بذارید رو مسئله اعدام هایی که در ایران هست. اینا به منظور این هستش که سیاستشون رو تغییر بدن یا اقداماتی به کار بگیرن که در همون باب فشار حداکثری یا حمایت حداکثری معنا پیدا بکنه. ولی برگردم به این که خب حالا این تاثیرگذاری همین کارها در داخل چیه؟ به خاطر این هستش که در نتیجه این اقداماتی که اون توانمندتر کردن هم‌میهنانمون در نتیجه این سود و این فایده رو خواهد داشت. تا زمانی که در این جهت این حمایت‌های بین‌المللی رو جلب نکنیم، خب کار ما مشکل تر میشه. یعنی شما در واقع تلاشتون این هستش که منافع این کشورها رو با منافع ملت ایران همسو کنید، نه اینکه در جایی به دلیل خطا منافع اونها در کنار منافع جمهوری اسلامی قرار بگیره به صورت ناخواسته. دقیقاً و ببینید ما البته یک مثالی رو بزنم، فکر کنم همیهنانمون کاملا درک خواهند کرد. اون حالت توهم و توطئه و تفکر دایجان ناپولئونی که همیشه میگن که خب اینا اصلا به خاطر منافع خودشون فقط عمل میکنن و کاری به کار ما ندارن. تا حدی البته درسته. ما نمیتونیم توقع داشته باشیم که دولت‌های کشورهای مختلف در درجه اول خواستار منافع ملی خودشون نباشن. خیانت میشه اون دیگه. ولی وقتی که مسئله امنیت ملی پیش بیاد، وقتی که مسئله تهدید شدن شهروندان خودشون پیش بیاد، این دیگه مسئله نیست که ما بخوایم نفت و ارزون بخریم یا نمیدونم اله بکنیم یا در تجارت بخوایم به خاطر ضعیف نگه داشتن یک کشور استفاده متقابل بکنیم. به خاطر این هستش که امروز وقتی که من میرم به سوئدی ها یا به آلمانی ها یا به انگلیس ها میگم آقا جمهوری اسلامی همین سپاهی که هنوز شما جزو لیست سازمان تروریستی قرار ندادید داره از طریق انواع اقسام نهادهای به اصطلاح فرهنگی یا غیر ذالک در کشور خودتون شهروندان خودتون رو تهدید میکنه. بله. این دیگه شوخی بردار نیست. شما همچنان اگه بخواین تماشاگر باشید، خب یعنی به دست خودتون به خودتون آسیب زدید. مسئله فقط این نیست که در ایران آدم کشته میشه و اعدام میشه. این خطر دیگه متوجه خودتون داره میشه. همش هم زیر سر این حکومته. پس تو هیچ مصاحبه‌ای شما نمیتونید بگید که در نبود این نظام ما کمتر سود میبریم تا با بودنش. اونجاست که میگم این تئوری توهم و توطئه ممکنه جا بیفته. جمهوری اسلامی هم دقیقاً داره سعی میکنه همون تئوری دایجان ناپولئونی رو جا بندازه. کاملا مشخصه که آزادی مردم ایران باعث امنیت دنیا خواهد شد. و سلام نامه تمام. اتفاقاً یکی از شاید قابل توجه ترین دیدارهای شما یا سفرهاتون اودسا بود در اوکراین، جایی که اصلا منطقه جنگی هستش. من میدونم که زمانی که شما به اودسا سفر کردید، شب قبل از سفر شما اونجا حمله از طرف روسیه شد و روزی هم که شما اونجا بودید هشدار حمله همچنان برقرار بود. به نظر میرسه که شما دارین یه اتحادهای نوینی رو شکل میدین که شاید قبلا انقدر برجسته نبودن، از جمله اوکراین که اتفاقا مانند اسرائیل جمهوری اسلامی براش خطر موجودیتی محسوب میشه. دقیقاً و به خاطر همینه که این جریان داره کم کم بیشتر برای من ملموس میشه. یعنی کشورهایی که تا به حال خب بیشتر ناظر بودن یا فکر میکردیم که به هر حال اینا یه سری منافع اقتصادی دارن و براشون تجارت با ایران مهمه. البته کدوم تجارت، یعنی واقعا مقادیری که آدم فکر میکنه در مقابل آنچه که میتونه 10 برابر بیشتر براشون باشه، در جایی که یک نظام فاسد مافیایی سر کار نیست ولی واقعا یک رونق اقتصادی پیش بیاد که اصلا فرصت سرمایه گذاری در ایران فراهم بشه، که باز برمیگردم به پروژه شکوفایی و پتانسیل هایی که هست، قطعا زیر بار نظام نیست.
صحبت‌هایی که دارم، مثلا صحبت من فقط با سیاسیون نیست، در ضمن صحبت من با بسیاری از شخصیت‌های با نفوذ اقتصادی هم هست، حالا چه نهادهای اقتصادی یا بانکی جهانی یا سرمایه‌گذاران یا شرکت‌هایی که در فردا ایران میتونن بیان و در راه اندازی اقتصاد کشورمون اثرگذار باشن. بیشتر و بیشتر این توجه رو اکنون میبینم، یعنی به نوعی به همون اندازه‌ای که هم‌میهنانمون باستی نور در انتهای تونل رو کم کم ببینن، این رو هم برای جهانیان دارم اشاره میکنم که درک بکنید که در این مسیر داریم روز به روز نزدیکتر میشیم. به همون اندازه‌ای که کشتی جمهوری اسلامی در حال غرق شدن هستش، این پتانسیل تغییر اوضاع هم در نظر گرفته بشه در یک دید کلانترش. به خاطر همین میگم که صرفاً به خاطری که اکنون یک فاز موقتی هست که تازه هیچ معلوم نیست نتیجهش چی بشه، که همین گفتمان مذاکرات موجود هستش، در مقابل خیلی مسائل بسیار جدی‌تر و عظیم‌تر نبایستی فاکتور اصلی در نظر گرفته بشه که همه چیز رو متوقف میکنه و مانع هر کار دیگری میشه. شما نمیتونید با امضای یه تیکه کاغذ، اونم با یه حکومت که بارها و بارها مشخص شده که کوچکترین اعتمادی بهش نمیتونید بکنید، فکر کنید که دیگه کار تمومه و همه چیز حل شده. برعکس، من فکر کنم این بیشتر یک تاکتیک خرید زمان هستش، ولی در اصل قضیه تاثیرگذار نخواهد بود. یعنی قدمی نخواهد بود در جهت تثبیت رژیم. 1001 مکافات رژیم همچنان داره که از پس اونها همچنان نمیتونه بر بیاد. اتفاقا این منو رسوند به اون یکی از پرسش‌های اصلی که مرتب میشنویم، حداقل من خودم مرتب شنیدم، دریافت میکنیم از طرف مردم. اونم اینه که اگر امروز شما بخواین که راهبرد جنبش ملی رو برای مردم ایران حالا در چند جمله توضیح بدین، اون چیه با توجه به تغییر و تحولاتی که رخ داده؟ خب ببین، این کمپین انقلاب شیر و خورشید اجزای متعددی داره، ساختارهای کاری متعددی داره. بخش عمده‌اش مسائلی است که در داخل خود مملکت پیش بره، وضعیتی که هممیهنانمون در برون مرز میتونن از نظر تشکیلاتی به همدیگه یاری برسونن، تاثیرگذاری بیشتری در سطح بین‌المللی داشته باشن، همایش‌های سیاسی، همکاری‌های سیاسی بین جریانات فعال. خیلی مسائل از این قبیل هستش که جزو دستور کار هستش. شما همچنان میدونید که البته پروژه شکوفایی یک مسائل مهمی رو در بر میگیره، به خصوص در پیشبینی اون 100 روز اول. این رو به این دلیل پیش میکشم که خب شنیدم یه عده میگن که خب شما هنوز رژیمو ننداختید و دارین فکر بعدو میکنید. گفتم اتفاقا فکر بعد بودن خیلی مهمه. این به مفهومی نیست که ما در فاز براندازی همچنان نیستیم، البته که هستیم، ولی خیلی از سوالاتی که برای خیلی بیشتر روشن خواهد شد این استش که بدونن پشت سر این سقوط برنامه انتقال هم هست. حالا چرا این مهمه؟ برای اینکه مقدار زیادی از آنچه که سهولت خواهد بخشید به این تغییر نظام در ایران، کمک خواهد کرد به ریزش بیشتر در نیروهای حکومتی و ملحق شدنشون به نیروهای برانداز، به این مفهوم که در فردا این فروپاشی جای خودشون رو خواهند داشت در این مدت. این چیزایی است که از همکنون باید راجبش فکر کرد. این نیست که بگیم حالا صبر کن رژیم بیفته بعد بیایم سراغت بگیم چیکار می‌کنی چیکار نمی‌کنی. چون یک بار این رو تجربه کردن مردمی که در 57 انقلاب کردن، کدوم تعداد از انقلابیون و حتی مردم عادی روز بعد از پایان حکومت قبلی رو دقیقاً درک کرده بودند که چی قراره بشه. یکی از دلایل مهمی که هممیهنانم به من اعتماد میکنن و از من خواستن که این رهبری دوران گذار رو به عهده بگیرم، قطعاً بدونید به خاطر اینکه میدونن یک برنامه‌ای رو در نظر دارم. فقط این نیست که خب نظام بریم ما جاش بیایم. و این فکر کنم مهمه در چیزی که هممیهنانمون باسی در نظر همیشه داشته باشه. این اصلا بخشی از همون استراتژی پنجگانه شماست دیگه، یعنی تمامی مهره‌ها رو تکمیل میکنه. اگر بخوایم در نظر بگیریم بحث فشار حداکثری روی رژیم،
حمایت حداکثری از مردم ایران، ریزش حداکثری که خود شما بهش اشاره کردین، داشتن یک برنامه و تصویر برای آینده که هم برای مردم ایران اهمیت داره، هم برای جامعه بین‌المللی که قراره فشار حداکثری رو بر روی حکومت وارد کنن. یه مقدار بیشتر بپردازیم به اون بخش مربوط به سازماندهی حداکثری. ممنونم اشاره کردین. اتفاقا از این استراتژی 5 گانه شما یه محوری که جامون بهش اشاره نکردم دقیقاً همین سازماندهی حداکثری که پرسش امروز بسیاری از ایرانی هاست. ببینید در ارتباط با این آخرین حرکت مردم که متوجه با این سرکوب شدن و این همه افراد واقعا غیور و دلاورمون از دست دادیم، خب خیلی از این جریانات و کارگزارانی که این حرکت رو راه اندازی کردن جز اعضای گارد جاودان بودن و غیر ذالک، خب باید دوباره خودشون رو پیدا بکنن، دوباره خودشون رو سازماندهی بکنن برای ادامه این حرکت. خب این قسمتی است که استراتژی رو تغییر نمیده ولی تاکتیک ها رو ممکنه تغییر بده. یکی از بحث‌های کلیدی که و بجاست که راجع بهش اشاره بکنیم، انتظار همیهنانمون هست که خب دفاع مشروع چی شد؟ ما که نمیتونیم دست خالی از پس این سرکوبگران بر بیاییم. چه لوازم اضافی تری در این حرکت لازم داریم که بتونیم از پس اینا بر بیایم؟ این دقیقاً نکاتی است که در قالب تغییر تاکتیک بایستی در نظر گرفت و قطعاً روی مسائل داره کار میشه. اتفاقاً بعضی احساس میکنن که ما وارد یه دوره انتظار و تعلیق شدیم. در همین چارچوب سازماندهی کردن، حالا هم از داخل هم از طرف خود شما و در خارج، به اینا پاسختون چی هستش؟ چه اقداماتی داره انجام میشه از جانب خود شما؟ ما اکنون بدون الزاماً اتکا به فضای مجازی و ارتباطات اینترنتی که قطعاً در هر کار سیاسی یک امر حیاتی است و کلیدی است به منظور آگاهی رسانی، ارتباطات، هماهنگی، این که دیگه بدیهی است. به هر حال از هر لوازمی که اکنون در اختیار داریم مثل این تلویزیون ملی که راه اندازی شده، به هر حال اینها یک نحوه اطلاع رسونی به همیهنانمون هست، نه فقط به این مفهوم که اطلاع پیدا بکنند، ولی خیلی از دیرکتیوها، خیلی از راهکارها، خیلی از اقداماتی که میتونن انجام بدن در این مورد بهشون گفته خواهد شد، با تبادل نظر البته، که بهتر بدونن که بیش از این چه چیزی از دست ما برمیاد که بتونیم انجام بدیم. این حالا هم شامل همیهنانمون در داخل کشور میشه و همینطور همیهنانمون در خارج از کشور. مثل هر چیز دیگری یه تقسیم کاری لازم هست و خب شما میدونید که این لوازم این کار به هر حال هزینه داره، زمان میبره، کادر میخواد، ولی رو همه این چیزا کار شده و خوشبختانه میبینیم که اتفاقا اون چیزی که مربوط میشه به درون کشور، بسیاری از ابزار کار که نشون دهنده این هستش که چه میتوان کرد رو اتفاقا خود همیهنان به اطلاع ما میرسونن و خود شما که مدتی به حال با تلویزیون من و تو سر و کار داشتید و شهروند گزارشگر یا خبرنگار یا نمیدونم اصطلاحش چی بود که به کار می‌بردید، این نشون دهنده این هستش که اینا فقط اینجا نیستن که خبری رو برسونن، به نوعی دارن میگن که خب اینجور کارها و این نوع ابتکار عملها از دست ما برمیاد. تمام اینا کمک میکنه به بهتر سازماندهی کردن، شناسایی شرایط عینی بخشی از مملکت، چون اینا نمیشه گفت که در کل مملکت در همه جا یک جور میشه عمل کرد. ممکنه شما در مناطق چه میدونم غربی کشور یک جوری بتونین عمل بکنید یا در جاهای مختلف کشور یه ذره تفاوت داره، بستگی داره که آیا در قالب کلان شهرهاست یا فرض کنید بیشتر در مناطق روستایی. به هر حال اینا چیزایی است که طبعاً بر اساس شرایط عینی باز پیش برد. میدونم شما خودتون به تلویزیون انقلاب ملی اشاره کردید و میدونم که خیلی زودتر از آنچه که باید به خاطر شرایط این تلویزیون راه اندازی شد که برای پیام رسانی باشه، اما قرار هستش که بیشتر هم بهش پرداخته بشه تا یک ارتباط منسجمتر دو طرفه بین شما و ملت ایران شکل بگیره در ماه‌های پیش رو برای ادامه روند مبارزه. البته هیچ وقت شرایط ایدئال ممکنه
فراهم نشه و همطور که اشاره کردید خب مجبور شدیم زودتر از آنچه که در نظر گرفته شده بود این کار انجام بدیم، ولی به هر حال به خصوص پس از این داستان قطعی اینترنت موجه شد که به هر حال هیچ این کانال ارتباطی از بین نره و سعی کنیم بیشتر تقویتش بکنیم. به هر حال فعلا که در جریان هست و پیگیر این سازماندهی و بازتأسیس این جریانات و گروه ها هستیم. بعضیاشون بدجور ضربه خوردن، بعضیاشون بیشتر تونستن دوام بیارن. این عقب نشینی تاکتیکی لازم بود، چون مردم که نمیشه بی خود کشید تو خیابون ها که مواجه باز این چنین سرکوبی بشن. این به حال یه تجربه‌ای بود که باعث شد ما همه تاکتیکامون رو بر اساس این عینیت تغییر بدیم، ولی در آن واحد رژیم هم خیلی ضربه خورد. فراموش نکنیم این ضربه های خارجی پس از وارد شدن مردم در خیابان ها بود. یعنی مردم به حساب حمایت خارجی نبود که این کار رو کردن، ولی هیچ وقت فکر نمی‌کرد که نظام چنین برخوردی باشون بکنه. در کنار دیدارهای سیاسی اتفاقا خود شما اشاره کردید که با رهبران اقتصادی جهان، رهبران مالی هم دارید دیدار میکنید. خیلی مهمه، چون احساس میکنم این بخش کمتر مورد توجه قرار میگیره. خب مسلماً هم به این دلیل هستش که این افراد معمولاً به دلیل ملاحظات امنیتی این دیدارها رو عمومی نمیکنن، اجازه عکس برداری، تصویر برداری وجود نداره. نمونهش یکی از مهمترین نشست‌هایی بود که خود شما، نشست‌های مالی جهان که در فلوریدا شرکت کردید. یعنی من میخوام بگم در کنار خود سیاستمداران شاید حالا خیلی هم‌میهنان شنیده باشن که این نهادهای بزرگ مالی دنیا هستن که اتفاقا تاثیر میذارن روی سیاستگذاری‌ها، تصمیم‌گیری‌ها. 190 اوقات اینه. بله. یعنی واقعا فکر کنم دولت‌ها به خصوص تو کشورهای دموکراتیک غربی بسیار این انتظار بخش اقتصادی یا بیزنسیش در تصمیم گیری های سیاسیشون نفوذ داره. شما بازسازی زیرساخت‌های مملکت را از صنعت نفت و گازش بگیرید تا خیلی مسائل دیگر در گروی این سرمایه گذاری هاست، در گروی این حضور پررنگ تمام این نهادهای اقتصادی بانکی جهانی است برای که کارمون پیش بره. ولی خب وقتی یک سیستم مافیایی نظامی نشسته فقط بلد پول بالا بکشه و مردم رو به جهت فقر رو این وضعیت بکشه، خب معلومه که این فرصت ها نخواهد بود، نه فقط برای ما، برای خودشون. خب سناریوی برنده کجاست؟ بله. فکر کنم اینا کاملا دیگه واضح باشه برای همه ما. اتفاقا این بحث شد. یکی دیگه از پرسش هایی که مطرح میشه اینه که یه عده میگن اپوزیسیون بیش از اندازه چشمش به تحولات خارجی دوخته شده و در واقع از اون ظرفیت‌های داخلی غافل شده. شما پاسختون به این پرسش چیه؟ اولا که اینطور نیست. من فکر کنم خیلی از همیهنانمون کاملا میدونن که اصل میدون نبرد در داخله و همه چیز نهایتاً در داخل ایران باید شکل بگیره. اما البته اینو بس بگم، من تعجب میکنم چون که بالاخره با خودتون چندین از اول میگید که نگاهتون به خارج نباید باشه، ولی از اون ور که فراخوان حرکت درونی میشه میگه که چرا رو داخل تکیه کردید. بالاخره کدومشه؟ از این که بگذریم هر دوش لازمه. ببینید مسئله عمده منتها اینجاست که چگونه میتوان یک اقدام خارجی رو با در نظر گرفتن حداقل لطمه یا تلفات در یک حرکت مردمی در داخل جستجو کرد. باز میخوام تاکید بکنم که در مقایسه با فرض کنید لبنان یا غزه که تعداد کشته شدگان به خصوص غیر نظامیان بسیار بیشتر بوده، مقایسه بکنید با تعداد تلفات جانی که در ارتباط با این درگیری هوایی در ایران مشاهده کردیم و چقدر نقش خود مردم بود که باعث این بشه که دنیا بدونه که فرق ما با رژیم اینه که همه رو یکاسه نکنید و دیدیم که چگونه نظام و ارکان نظام در تیررس این حملات قرار گرفتن، از بین بردن افرادی که اتفاقاً کمک شد به جریانات داخلی. وقتی که خامنه‌ای از بین رفت یا لاریجانی کشته شد، خب شوخی نیست، اینا عواملی بودن که اصلا دستور شلیک به مردم رو در همون 18 و 19 دی ماه دادن که دیگه نیستن.
بله، لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت از کسانی بود که دستور اصلی کشتار مردم ایران، قطع کامل ارتباطات و اینترنت رو داده بود. و همون حرکت درونی بود که این حمله نظامی پیش اومد که اتفاقا این عوامل رو از بین برد که رژیم رو تضعیف بکنه، که نهایتاً کمکی بود به پایین بردن میزان تلفات تا اینکه میتونست خیلی بیشتر باشه. خب اینا همش چیزاست که باز در نظر گرفت. من تمام هدفم این هستش که در این مقابله و مبارزه ما با کمترین تلفات جانی بتونیم کارمون رو پیش ببریم، برخلاف نظامی که براش مهم نیست چند نفر آدم از بین بره. هر انسانی که جانش از دست بده برای من واقعا دردناکه. من با تمام خانواده‌هایی که عزیزی رو از دست دادن همدردم. از میناب بگیرید تا تهران بگیرید تا جای دیگر. ما کسانی رو میشناسم که جزو اعتراضات و در این نهضت بودن که یه عزیزی رو از دست دادن در نتیجه این درگیری. هیچکی نمیخواد جان انسانی بیگناه و به خصوص غیر نظامی از بین بره، ولی شرایط جنگی این وضعیت رو متاسفانه گاهی پیش میاره. اما مسئولیتش نهایتاً با کیه؟ با همین نظام. کار به جایی رسیده که متاسفانه ما باید ببینیم که این حرکت ها بشه، ولی کردیتش رو به خود مردم ایران داد که شما بودید که باعث شدید که دنیا فرقی بین شما و این حکومت قائل بشه و طوری ضربه بزنه که بیشترین آسیب به خود نظام برسه و نه الزاماً به مردم. اتفاقاً چه نکته جالبی رو اشاره کردیم. من فکر کنم ما ایرانی‌ها خودمون دستاوردهایی که به دست میاریم رو فراموش میکنیم بعضی وقتا. یعنی اینکه مهمترین چیزی رو که به دست آوردیم به عنوان ایرانی، هم ما در کنار شما با تمرکز اتفاقاً بر روی ارتباطی که برقرار کردید با کشورهای دیگه، همینه که یک تمایز و تفاوت جدی بین ملت ایران و حکومت جمهوری اسلامی به وجود بیاد. حکومتی که اتفاقاً جنگ طلبه و دلیلی که باید بره همینه که به همراه با خودش جنگ، ویرانی، نابودی و از بین رفتن جان ایرانی ها رو میاره. 2 مثال بذارید براتون بزنم. مگه دوگل یک شخصیت غیر ملی بود برای فرانسوی‌ها زمان جنگ جهانی دوم؟ آنکه هیچ رئیس جمهور اون مملکت هم شد پس از جنگ. یا در زمان جورج واشنگتن در کشوری که اکنون داریم 250مین سال استقلالش رو جشن میگیرن از بریتانیا، مگه بدون کمک فرانسوی‌ها تونستن در مقابل بریتانیا موفق بشن در جنگ استقلالشون؟ یا بدون ارتش متفقین که در پلاژهای نورماندی پیاده شدن در فرانسه تحت اشغال ارتش نازی هیتلر؟ وقتی که ما گفتیم که این دخالت نظامی کمکی است برای یک کشوری که در اصل ملتی که 47 سال اسیرن، یک اسیر زندانی خودش رو میتونه به همین راحتی آزاد بکنه بدون یک نوع کمکی که اتفاقاً حداقل زمین بازی رو صافتر یا عادلانه تر بکنه. این رو همون جنبش 18 و 19 دی ماه و اون سرکوب نظام باعث شد که دنیا متوجه بشه که چنین جنایتی رو نمیشه بی جواب گذاشت و باعث شد خامنه‌ای رو از بین ببره و لاریجانی ها رو از بین ببره و سپاه رو تحت حمله قرار بده. لااقل یه شانسی برای اینکه مردم اگه قراره برگردن به خیابان ها در مقابلشون این نیروهای سرکوب رو لااقل تضعیف شده یا تقریبا از بین رفته ببینن تا بتوان مثلا فراخوان‌های بعدی رو برای خیزش‌های بعدی داد. چرا؟ چون تلفات و ریسک تلفات به حداقل برسه نه که بیشتر باشه. این اصل فلسفه اینکه کجا یه بخشش منتهی میشه به حرکت درون کشور و یه بخشش هم یه جنبه حمایت‌های از بیرون هم طبعاً هست. برگردیم به اصل موضوع، مقابله با این نظام و براندازی نظام و هر تاکتیک و هر اقدامی که در این رابطه باید انجام بدیم با و یا بی کمک خارجی. آخرش به اینجا میرسه همچنان، یعنی هیچ چیزی هدف کلان ما رو تغییر نخواهد داد. به نوع تنظیم تاکتیکاست بر مبنای شرایط عینی. اما یکی از مطرح ترین پرسش ها امروز که مرتب شما میشنوید این هستش که زمان فراخوان‌های بعدی کیه؟ زمانی که همین شرایط عینی که به دنبالش هستم که با
کمترین تلفات یا هزینه انسانی ممکن بتونیم دعوت به مرحله نهایی خیزش بر اساس یک فراخوان عمومی داده بشه، فاکتور اصلیش اونه و به محض که این شرایط مجدداً فراهم بشه، اون موقعی است که همیهنان میتونن انتظار این فراخوان نهایی رو داشته باشن. یعنی اون توازن قوا به سمت مردم ایران باشه. خب قطعاً به هر حال همطور که دیدیم داشتیم به اون سمت پیش میرفتیم، نظام ناگهان اومد با چنین سرکوبی مردم رو مواجه کرد، مجبور شدیم به عقب نشینی، بازسازی نیروها، یه مقدار حملات خارجی که خود نظام رو تضعیف کنه که اون زمین بازی رو متعادل تر بکنه و این همین روندی است که واسه ادامه پیدا بکنه. یعنی تضعیف شدن نظام در سرحد فروپاشی از درون خودش و از اون طرف تقویت نهایی مردم برای اینکه در اون برخورد نهایی با کمترین هزینه ممکن بتونیم اون اقدام رو داشته باشیم. یعنی در واقع میخوام بگم زمانبندی فراخوان بستگی به این خواهد داشت که تا چه حدی ما به این تشخیص و شرطنی رسیده باشیم. اتفاقا اینجا رسیدیم به اون چیزی که میخواستم خودم ازتون بپرسم و اون همین هستش که بزرگترین خطری که میتونه انقلاب ملی رو از مسیر خودش منحرف کنه به نظر شما چی هست؟ هم یک عامل روانیه، یعنی حفظ روحیه. یه جنبه دیگه هم این هستش که مبادا تو دام حاشیه‌سازی ها بیفتیم. ببینید وقتی که یک حرکت مثبت در کار هست، یعنی در واقع در یک مسیر پیشرفت هستیم، تکنیک حواس پرت کردن و حاشیه‌سازی واسه اینکه به جای که متوجه اصل موضوع بشین، در یک موضع دفاعی یا توجیهی قرار بگیرید بر مبنای همین حاشیه‌سازی هایی که توجهات رو میخواد ببره به موضوع نامربوط و یا به خاطر جلوگیری از اون وحدت عمل و کاری که باید پیش بره. هرگز نباید تو این تله افتاد و دیدیم که عوامل نظام شدیداً دنبال این هستن که همیشه این فضا رو آلوده بکنن یا درگیری ها ایجاد بکنن. بعضی هم ممکنه از روی بی‌توجهی تو این دام بیفتن، یکی میره پیرهن سیاه میپوشه یا چه میکنه و چه نمیکنه. اتفاقا خواستم بگم یه مثال برای ملموس شدنش بزنید که خودتون هم مثال خیلی ساده شه که یه زمان صحبت وقتی جنبش شیر و خورشید هستش و نماد این حرکت پرچممون هست و این حرفا، اینجور چیزایی که میبینید یه مقدار بس فکر کنید این از کجا آب میخوره، چطور شده که یهو این مسئله مطرح شده، آیا کمکی میکنه به وحدت یا یک نوع ایجاد شکاف هستش و یا حاشیه سازی. باز میگم حالا حاشیه سازی های متعددی بودن، هستن و خواهند بود. نبایستی تو این تله ها افتاد. فوکوس رو نباید از دست داد. تمرکز حواسمون رو نباید از دست بدیم. و اما در پایان اگر بخواید که یک پیام به مردم ایران بدید، مردمی که در این سالها هزینه زیادی دادن و هنوز اون آزادی رو به دست نیاوردن، این پیام چیه؟ عکس‌العمل بین المللی. من فقط صحبتم مقامات دولتی و سیاسی نیستش. افراد عادی، شهروندان عادی کشورهای متعدد در 4 گوشه جهان که در همین ماه‌های اخیر، نمیگم در طول سالها ولی علل خصوص در این ماه‌های اخیر و به خصوص در نتیجه خیزش 18 و 19 دی ماه، بدانند هم میهنانم در درون که چقدر افتخار برای خودشون و کشورمون آفریدند. یعنی از یه برزیلی بگیرید تا یه سوئیسی بگیرید تا یه مصری بگیرید تا یه ایتالیایی یا ژاپنی که همینطور به شکل کاملا البداهه اومدن به سمت من، گفتن فلان که هست، ما چقدر شجاعن همیهنان، چقدر ما دنبال کردیم و آرزو موفقیت داریم، امیدواریم هر چیز زودتر خلاص بشه. یعنی بدانند که تمام این از خودگذشتگی ها به هدر نرفته. این خیلی مهمه. یعنی یک وضعیتی رو در سطح جهان ایجاد کردن که همه مشتاق پیروزی مردم ایران شدن و افتخار میکنن به این شهامت و شجاعتشون. این هیچ وقت فراموش نکنن که تنها نیستن. برعکس رژیم میخواد فکر کنن که شما دیگه تنها شدید و
هیچکی به فکر شما نیست. درست برعکس، دنیا متوجه شده، میگه این مردم بایستی نجات پیدا بکنن، بایستی آزاد بشن و میگن ما هر کاری که بتونیم میکنیم و امیدوارم دولت‌هاشون البته سمت درست تاریخ بایستن. شاهزاده رضا پهلوی، سپاسگزار از شما بابت اینکه این فرصت رو برای یک گفتگوی متفاوت، نه یک مصاحبه معمول، فراهم کردید و امیدوارم که این نخستین و آخرینش نباشه و بتونیم که به صورت مداوم گفتگوهای این چنینی رو بر مبنای پرسش‌های اصلی ملت ایران ادامه بدیم. سپاس از شما. مرسی.